برای شادی روح اموات و گذشتگان خودتان صلوات دیگر را بلندتر ختم نمایید. خداوند عالم به حق محمد و آل محمد این عزاداری و سوگواری را از همه ما قبول کنه. صلوات سوم را جلیتر ختم نمایید. حالا ما هم چون منبر زیاد داریم، دوستان عزیزی هم نواخانی را ساعت 11 بین ما گذاشته، یا حالا کم ما چون زیاد تون و به اصطلاح بلند حرف میزنم، حواسم زود مفته ها، به خاطر همین کلوی خسته ها. خدا انشاءالله بنده حقیر یک ادنای کوچیک ذاکر اهل بیت هستیم. خدا انشاءالله این را از بنده حقیر قبول کنه. صلوات بگیم بنده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين والعاقبة لأهل التقوى واليقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب العالمين بالقاسم محمد صلى الله عليه وآله المعصومين. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صلوات بلند ختم. در این جهان به خدا طارمت به جان من است. همارا نام حسین بر زبان من است. چه خوانمش که محمد به وصف او فرمود که من از آن حسین از آن من است. مهر تو را به عالم امکان نمی دهم، این گنج پربهاست ارزان نمی دهم. جان می دهم به شوق
وصال تو یا حسین، تا بر سرم قدم نهی جان نمیدهم. ای خاک کربلا تو مهر نماز من، آن مهر را به ملک سلیمان نمیدهم. ان قتل الحسین حرارة في قلوب المؤمنين وفي قلوب الناس. شهادت حسین ابن علی حرارتی است، یعنی محبتی است که در قلبهای ما شما وجود دارد. الا برادران توجه بکنید ها. من دیشب برای شما عرض کردم رابطه به حسادت، از او شب جلوتر رابطه به که همه کارهای ما چی باشن؟ فقط خالصتا لوجه الله، فقط برای رضای خدا باشد. یعنی تمام عمل انسان دار و مدار به نیت انسان هست. دار و مدار به نیت انسان هست. اگر نیت خالص بود آن زمان خداوند عالم چی؟ عملهای موشو اگر قلیل به معنای کم، اگر کم باشد خدا او را قبول میکند. اگر عملهای ما کثرتا زیاد انجام بدهیم، یعنی خالصتا لوجه الله نباشد، چی باشد؟ دکاوه باشد، ریا باشد، چی؟ او هیچ ارزش نداره. ایران برادران توجه بکنن، یعنی وقتی یک کار خیر را انجام بدهیم، گفتیم دیشب برای شما عرض کردیم که این عمل خیر ما یک زمان به درد ما میخوره باعث نجات ما شده. که اون دیشب برای شما عرض کردیم که فرمایش امام صادق علیه السلام که 3 نفری که در اون غار پناه برده بودن چی؟ وقتی که سنگ محکمی یا اون سنگ بزرگی میاد دانغار را میگیرد، اونا چی؟ اونا هلاکت خود را دیگه ما خبری، یعنی دیگه ما نجات نداریم، چون کسی ما خبر نداره که برای نجات از ما باید. اما اونها چی؟ عملهای خیر خود را واسطه قرار داد. یکی از عملهایش برای شما دیشب عرض کردیم، امروز میخوام شب خلاصه برای شما بگویم. میگه چی؟ یعنی همون عملهای خیر اونها که 3 نفر آرزش عمل خیری انجام داده بود، باعث نجات اونها شدن که هر کدامش نزد خدا قرار داد خدایی که این عملی که من انجام دادم خالصتا لوجه الله، فقط برای رضای تو بوده است. میگه همون سنگ کنار مرد اونها نجات پیدا کردن. حالا طوری تفصیل دیشب عرض کردم برادران. یعنی منظور چیه؟ منظور این است که کارهای خیلی ما باشه. حالا همین عزاداری مایه نظر میکنیم در ایام محرم، سینه میزنن جوانهای ما نوحه میخوانن، یعنی عزاداری میکنیم. اینجا برادران ما زحمت میکشن اسکاوه ها در این شب و روزها، فقط چی؟ خالصتا لوجه الله، فقط برای رضای خدا که پروردگار این کار را فقط برای خدا این کار را انجام میدهم، اما اجر و مزد را از کسی نخواهیم. اگر گفتیم که اون کسی که اگر از کسی اجر و مزد میخواهد دیگه و عمل ارزشی نداره. این دو شب جلوتر دیشب برای شما رابطه به حسد. انسان حسود
دیشب برای شما به طور تفصیل عرض کردیم که انسانی حسود هیچ وقت آقا بزرگوار نمیشه. چرا؟ انسانی حسود چون ترقی و پیشرفت هیچ انسانی را دوست نداره، هیچ انسانی را دوست نداره. انسانی حسود امینی که عملی مگه چی خدا در قرآن میگه من شر حاسد اذا حسد، از شر اون انسان حسود چی؟ به خدا پناه ببریم ها. اما چی؟ مگه در حسد نلرزیم، اما چی؟ مگه چی؟ انسان مؤمن گاهی وقت حسد نمیورزد. انسان مؤمن چی؟ غدوه میخورد. غدوه یعنی غدوه یک انسانی که خدا لایق داده. حالا از همین مردم ما یک بچه غریبی بودن ها، حالا مردی که در اسمبلی نماینده حالا یک بچه ما وزیر میشه، یک بچه ما افسر میشه. ایران چرا نگید چرا این شده، اما چی؟ مهم غدوه بخوریم خود را به آن مقامی که او بچه افسر شده است، یک شخص بزرگ شده است، کوشش کنه خود را به اون مقام برساند. اینو میگن غدوه. برادران دقت کنید. گفتیم که عملهای رذیل و غیر اخلاقی روح انسان وقتی که مریض شد، این مرضهای خطرناک در روح انسان نفوذ میکنند. روح انسان یک انسانی که مریض میشه، جسمش مریض میشه. حالا ما مثلا مرض شوگر دارم، باید پیش دکتر شوگر برو. حالا یک نفری که مرض استخوان داره و چی پیش دکتر استخوان بره، چون متخصص او علم هست. او همینطور دکتر نشده ها، یک عمر زحمت کشیده ها که متخصص یک بسیار یک پاده ها. حالا این بدن انسان نگاه کنید، قلب از خود یک دکتری داره ها، استخوان از خود یک دکتر داره. یک دکتر همه این مرضایی که انسان در وجودش هست، جسمانی مریض است. یعنی یک انسان نمیتونه اینا را چیز کنه، چون میخوان در یک چیز میخوان متخصص شه. اما برادران عزیز، روح انسانی که مریض شد، این مرضها در روح انسان چی منه؟ نفوذ منه ها. صلوات بگن بر محمد و آل محمد. و از اون مرضها یکی از مرضهای میگه ولا یغتب بعضکم بعضا ان یحب احدکم ان یأکل لحم اخیه میتة فکرهتموه واتقوا الله ان الله تواب رحیم. حالا آیا اگر بعضی ممکنه مشکل داشته باشه، برادر قاریای ما اگر اینجا باشه اینا اصلاح کنن، ولی قاریای ما بودن اینجای زمانی. اما برادران عزیز میگه بعضی از شما غیبت بعضی دیگر رو نکنید. آیا کسی از شما دوست داره که گوشت برادر مرده اش را بخوره؟ همه شما از این کار اکراه دارید، تنفر آورد. از خدا پروا داشته باشید، بدانید که خداوند بسیار بخشنده و توبه پذیر است. چرا؟ قرآن غیبت دیگران را به خوردن گوشت مرده تشبیه کرده، دلایل متعددی بیان شده. مگر غیبت ریختن آبرو است، آبرو که رفت قابل جبران نیست. اگر مالی گم شود چی؟
قابل جبرانه، اما آبرو که رفت دیگر جبرانش شبیه محال است. صلوات بگیم بر محمد و علی. این دیگه مرض خطرناک، غیبت، که بعضی ها به این عملهایی که در پشت سر کسی را صحبت کنی میگه قرآن چرا اینو مذمت کرده؟ قرآن به خاطر از این مذمت کرده. ما غیبت کسی را میگی که در مجلس حضور نداره. اگر اون شخص در مجلس حضور داشته باشه چی؟ غیبت رو گفته نمیتونی، او از خود دفاع منه. ما غیبت کسی را میگی که در اون مجلس حضور نداره. بعضی ها که دیگر عادتی بعضی برادران هستن که این مرض ها زیاد در بین ما هست. برادران توجه بکنید. صلوات بخوانید بر محمد. یعنی وقتی که ما غیبت کسی را میگیم، مگه غیبت گوشت قرآن، آیت قرآن غیبت را به گوشت برادر مؤمن خوردن ترجمه کرد، بیان کرد. یعنی که ما غیبت کسی را میگیم مثل که گوشت برادر مرغی رو میخوریم. چقدر بده ها. میگه پیغمبر گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم سلمان را حالا برای چیزی فرستاده بود. بعد سلمان نیامد، حالا کسی دیگری را اسامه ابن زید، چون اسامه ابن زید تمام مال بیت المال در دست اسامه ابن زید بودن ها. وقتی که کسی را پیغمبر خدا وقتی که این را میفرستن نزد اسامه ابن زید، اما چون مال بیت المال وقتی که پول حیثیت تمام شده بودن، اما این دو شخص خالی از اونجا برگشت. این دو شخص چی؟ غیبت اسامه و سلمان را کردن. وقتی که این دو شخص نزد پیغمبر گرامی اسلام میرسد، پیغمبر میگویند شما دوتا گوشت خورده. چی؟ میگه یا رسول الله ما اصلا گوشت تو بگی خورده، اصلا ما در چیشم ندیده. میگه شما پیغمبر خدا میگوید، میگه شما غیبت سلمان و غیبت اسامه ابن زید را کرده اید. نگاه کنید پیغمبر انبیای خدا ائمه معصومین ما رو از این عملهای زشت باز می‌دارند. یعنی غیبت کسی گفتن خیلی گناهی بزرگی هست برادران عزیز، گناهان کبیره. اما ما می‌خواهیم غیبت کسی را بگید چی؟ به خاطر از اینکه آبروی از اون رو ببری. آقای عزیز تو در غلط فهمی هستی. خدایی که انسان را عزت بدهد، خدایی که انسان را مقام بدهد، اما در این که تو بعضی وقتا تهمت‌ها بر روی او میبندی، غیبتش را میگویی، میخوایی آبرویش را ببری ها. برادران عزیز، مگر آبروی یک مسلمان خوب یک مسلمان
آبروی انسان. همین اقبال لاهوری بود یا مسلمان به ذات خود عیب ندارد، اران عیبی در مسلمانی ما. در این اسلام عزیز ما عیب و نقصی وجود ندارد، اما این عیب و نقصی که وجود دارد در وجود خود از ماست، در وجود خودی از ما عیب و نقصی وجود دارد. برادران عزیز، خود را اصلاح کنیم، خود را اصلاح کنیم. میگه اگر این عزاداری ابا عبدالله الحسین میگه نه فقط بهر ماتم است، دانش سرای مکتب اولاد آدم است. این عزاداری ابا عبدالله الحسین دانشگاه بزرگی است. از این دانشگاه ما باید درس بیاموزیم که در این ایام محرم. اما برادران عزیز توجه بکنیم، دشمنان کوشش کنند در همین ایام محرم از این مجلس های مذهبی و شما، از این اجتماعی مذهبی و شما، دشمنان اسلام در خوف و هراس. این اجتماعی های مذهبی و شما مثل نماز جمعه، جلوس عزاداری سید الشهدا در روز عاشورا، جلوس اربعین و این اجتماعاتی که در شبهای محرم در مختلف مساجدها و امامبارگاه‌ها و در مختلف مناطق. دشمن چیه؟ دشمن از اینها خیلی هراس دارن، یعنی بین دارن، میترسن. اما ما برای شما عرض کردیم که برادران عزیز، یعنی بنیادی چیزی که امروز مدیره چیه؟ بهتر پیغمبر، بنیادی تشیع، بهتر پیغمبر اکرم هست. همین عید قدیر هست که مردم همین را در فراموشی گرفته. عید قدیر چی روزی است؟ حالا الحمدلله قدیر کم کم احیا می شود. قدیر حالا کم کم مردم در قدیر را، اما مردم قدیر را نامش بالکل یک کوچک در مساجد ها و مثلا در هم روز 18 ذوالحج جشن میگرفتن این روز را. حالا الحمدلله جشنها را، اینها را از مساجد ها در روضه ها بیرون کردن. خیلی خوبه ها. قدیر را احیا کنید برادران عزیز، بنیاد تشیعه. سومین چیزی که بنیاد تشیع از همین عزاداری سالار شهیدان حسین بن علی علیه السلام هست. برادران عزیز، عزاداری را باید این عزاداری را قدرش بدانیم، عزاداری را حفظ بکنیم. ما چون در موضوع نگارو میگردم بچه ها در میان کچه ها را، ای بدبخت مادر پدر موظفن این بچه ها را هدایت کنن، برن در همون مناطق، در هر جایی که مسجد نزدیک خانهش ورد مجلس اعضای حسین در فرش اعضای حسین بنشینن. حداقل یک جمله یاد میگیرن، یک جمله اگر یاد میگیرن و معلومات دینیش اضافه میشه، علمش اضافه میشه. این را چه میگن؟
پیغمبر اسلام حالا این حدیث رابطه به علم نباید ما حالا از موضوع دور برون. پیغمبر چی میگوید؟ پیغمبر میگوید طلبتون علم فریضتون علی کل مسلم و مسلمه. برای طلبیدن علم برای مرد و زن واجبه. این ذاکرایی که به اینجا منشینه اینا یک همونطور بلند نمیشه از خانه باید همینچه سر منبر بشه. اینا خیلی مطالعه دارن، اینا سالهای سال مطالعه میکنن. علمای ما مخصوصا برادر عزیز ما آقای مقدسی من دیگه درس خارج رو درس میگم. اینجا سالهای سال هست که در همین مسجد میاین، همینجا رمزخانی این مسجد است، از قوم میاین. این بنده خدا از قوم میاید در خدمت شما مردم، اما شمایی که خود را عزاداری حسین ابن علی علیه السلام میگیرین، از خانه نمیتونین بلنشین برین در فرش عزای حسین بنشینین. برادران دقت کنیم ها. اما گفتیم که علم و حکمت گمشده برادر مومن. دویم حدیث پیغمبر خدایه مگه علم و حکمت گمشده برادر مومنه. از هر جا یافتی بردار، از هر جا یافتی چی؟ بردار. تاریخ روش نکن کی خودشی کیه آتشی کیه. اما حالا اندم مورد نصیحت کنم آقای عزیز، اما نگاه کن چی بگیرن پشتی چیزا نگرد. حالا پدرش چی کاره بود، بابا کلانش چی کاره بود، اما حالا بگو چی میگم چی بگیرن. آقای عزیز چی؟ از هر جا یافتی بردار. علم و حکمت گمشده برادر مومن است. جوانان عزیز ما، سومین حدیث پیغمبر چیه؟ سیگهواره تا گور دانش بجو. یعنی سیگهواره تا گور دانش بجو اینجا عمر قید نیه. عمر قید نیه که مثلا حالا ما 40 ساله شدم در درس نرم، 50 ساله شدم. نه آقای عزیز، عمر قید نیه اینجا. مگه تا اینکه نمورده در تلاش این باش که یک جمله من یاد بگیرم ها. اینجا نگاه کن از لحاظ عمر قید نیه. اما اون حدیثی که خواندم طلبتون علم فریضتون علی کل مسلم و مسلمه، اینجا از لحاظ جنس هم فرق نیه. مرد و زن واجب باید درس بخونه. مرد و زن. و سوم حدیثش چی میگه؟ که علم و حکمت گمشده برادر مومنه. اینجا جای و مکان قید نیه. مکان فقط النبی اسکولهای هزارتان یا در کالجه های هزارتان ما برون درس بخوانیم، نه مکان قید نیه. آقای عزیز شخص هم نیه، فقط شخص معین باید ما رو درس بیده، اما اینجا شخص معین نیه. مگه از هر جا یافتی بردار. از اولادهایشان میناله. چرا میناله؟ بخاطر اینی که لقمه را خیال نمونه. این مرضهای خطرناکی که در بین ما وجود دارد، مزاحم از این نباشی ها. مزاحم بشی، مزاحمت ایجاد نمونی ها. مگه در همین دور آخر الزمان بگه چی؟ کارهای خرافات انشاءالله یک شب فقط برای خرافات مجلس انشاءالله در خدمت شما عرض کنم. خرافات که در بین المو دارد رایج دارد رواج پیدا. سلامت بخوانید بر محمد.
برادران خوب متوجه باشد. وقتی که غیبت بگه آقای عزیز میگه کسی که غیبت میگه و کسی که اون غیبت رو میشنوه گوش کنه، اما او که گوش کنه میگه این تو گناه را انجام بده. چی؟ کسی که غیبت میگه چی؟ تو مسلمانی شیعه‌ای، اما از علما شنیده‌ای که الحمدلله همین مجلس غیبت را دیگر علما هم شنیده که این قدر گناهی، این قدر بده. چیه؟ آقای عزیز در مجلسی که غیبت گفته میشه تو آموزونجی باید شو، اونمو باید شدن تو چیه؟ اونمو باید شدن از تو ادمی رو معنا میده که تو چی خلاف غیبت خلاف غیبت تو اعلام کردی که تو خلافی، تو آموزون مجلس غیبت بلند میشه و جای رو ترک کنی. اینی ما نمیگیم تو کسی غیبت گفتون قد از اون درگیر شو، دست بگریبان شو. نه آقای عزیز، تویی که میخوایی غیبت را مانع شوی، علمو با علمو رفتن خودش مانع شدنی غیبت. مگر کسی که مانع غیبت باشن مگر خداوند عالم در عمر از او در زندگی از او برکت نماید. بعضی وقتها برادران عزیز ما نگاه کنید، در عیبگیری مردم هم انشاءالله یک موضوع در این عیب ما بگیم. عیب جایی کردن چقدر اگر از کسی ابو عیب و نفس بشنوی به جایی که او رو پنهان کنی چی؟ خدا ستار العیوب. آقای عزیز خداوند ستار العیوب، هزاران عیب تو را خدا میپوشاند، اما تو نمیتوانی یک عیب برادر مؤمن را پنهان کنی. چی؟ کمر را بسته کن. اگر آقای اشتداری اگر از ما ابو عیب و نفسی دیده شنه کمر را بسته من عین اون 9,000 جان اگر اون باشه امور مورا با خبر مونه فلانی دی کار انجام خبر داره نداره. آقایان عزیز، در صورتی که خداوند عالم هزاران عیب تو را پنهان منه، اما تو باید عیب برادر مومن خدا پوش کنی. چی؟ حضرت عیسی علی نبینا با حواریان خود از جای تیر مشد، از جای تیر مشد چشمش در چی؟ در یک لاش افتاد. حواریان از این یکشی دماغ یکشی گفتی چقدر بد بوی میده، یکشی گفت چقدر مرغه ها در از این لاش جمع شده. حضرت عیسی علی نبینا چی میگه؟ میگه به چقدر دندانهای سفید داره. من چقدر دندانهای سفید داره. یعنی آقایان عزیز همیشه شما خوبی ها را ببینید نه بدی ها را. اما در این معاشره از ما چیه؟ در این معاشره از ما آدمای بد را حوصله شکنیشی نمونی که او کار بد را انجام میده و او حوصله شکنیش نمونی. او را چقدر ریسپکت کنی، احترام کنی، بال بشی. من با چشم خود دیدم. تو مسلمانی؟ تو شیعه‌ای؟ تو دعوای از این منی که ما شیعه‌یم؟ آقای عزیز اگر امروز ما کارهای بدی که در بین ما هست، اون کسایی اون شخصهایی که کار بدی را انجام میده ما حوصله شکنیش کنیم دیگه او از اون کار بد را انجام نمیده. یک فلاحی جامعه، یک فلاحی معاشره
و زمان تشکیل میشه که هر شخص به نوبه خود ذمه‌داری در اصلاح معاشره انجام میده. هر فرد، هر شخص. اما ما شما چی منید؟ همون کسایی را عروسین شکنی شمونید که همون بیچاره مظلوما کارهای خیلی را که انجام میدهند، همزو کاری خیلی و بیچاره بخیر. همین مگر مکان قید نه، مگر برای طلب دنی علم میتونی به چین برو، حتی قرآن بچه بخوای به چین برو مکان قید نیه اینجا. اگر تو هزینه داره، هزینه برداشت میتونی بچه های خود را به بهترین دانشگاه، بهترین کالج‌ها بفرست. لاهور شهر کالج‌ها هست، شهر کالج‌ها. هزینه برداشت میکنه بفرست بچه را همونجا. یعنی برادران عزیز، خلاصه برای شما میگویم، یعنی علم، یعنی مکان از خود قید نیه که فقط ما اینجا برو میخوانم. برادران عزیز، که الان از موضوع دور نرویم، گفتیم که غیبت چیه؟ غیبت گوشت برادر مومن خوردن هست. برادران خوب دقت کنید. مگه شمس ند پیغمبر خود، پیغمبر به همه اصحاب گفتن که امروز را چی؟ روزه بگیرید. همه روزه بگیرید. وقتی که روزه بگیرن همه افطار میکنن، یک شخص میآید نزد پیغمبر خدا که پیغمبر شما حکم بفرمایید که دخترهای ما روزه گرفته، دختر ما روزه گرفته افطار کنند. پیغمبر حرف نمیزنه. پیغمبر حرف نمیزنه. بار دویم میآید میگه یا رسول الله شما امر میفرمایید که همین دخترهای ما روزه گرفته روزه را افطار کنند. بار دوم پیغمبر حرف نمیزنه. بار سوم نزد پیغمبر خدا میآید که یا رسول الله شما امر میفرمایید دخترهای ما روزه گرفته روزه را افطار کنند. پیغمبر به این شخص چی میگوید؟ پیغمبر میگوید که دخترهای تو روزه نگرفته، همه روز را به غیبتی، به گوشت خوردن مردم تیر کرده.